something to happen to me. But you wouldn't believe me if I told you. The Infinity Stones create what you experience as the flow of time. Remove one of the stones, and that flow splits. شاید شما هم تو فیلم ها یا سریال هایی مثل دکتر استرنج یا دارک متر با ایده چند جهانی و جهان های موازی برخورد کرده باشین. خیلی از ماها آرزو داریم و یا حتی تو شوخی هامون از نسخه دیگه خودمون توی جهان موازی صحبت میکنیم. خیلیامون آرزو داریم توی جهان موازی یه طور دیگه زندگی کنیم. ولی آیا جهان های موازی یا چند جهانی واقعا وجود داره؟ آیا جهان ما بخشی از یه مجموعه خیلی بزرگتر از جهان هاست؟ آیا ممکنه نسخه های دیگه از ما تو جهان های دیگه وجود داشته باشن؟ سلام رفقا، حالتون چطوره؟ تو این ویدیو قراره بریم سراغ یکی از عجیب ترین و شاید باور نکردنی ترین ایده هایی که فیزیک مدرن تا حالا مطرح کرده. چند جهانی یا مالتیورس مفهومیه که میگه ممکنه این جهانی که توش هستیم فقط یکی از میلیاردها یا حتی بی‌نهایت جهان ممکنه دیگه باشه. پس با من همراه شو تا بفهمیم واقعیت چیه. طبق آخرین اندازه‌گیری ها و مشاهدات کیهانشناسی، اندازه جهان قابل مشاهده تقریباً 93 میلیارد سال نوریه. یعنی اگه نور از یه طرف جهان راه بیفته، بعد از 93 میلیارد سال میرسه به طرف دیگش. تازه این فقط بخشی که ما میتونیم ببینیم. حالا سوال اینه، آیا اون بیرون فراتر از این مقیاس چیز دیگه‌ای هم وجود داره؟ علم میگه که بله، احتمالاً وجود داره و این چیزی که ما میتونیم ببینیم فقط یه بخش کوچیک از یه واقعیت خیلی خیلی بزرگتره و اینجاست که ایده چند جهانی وارد میشه. در فلسفه هندویسم اعتقاد بر وجود بیشمار جهان موازی فراتر از جهان ماست. اما گفته میشه که اولین کسی که به وجود بی‌نهایت جهان اشاره کرده آناکسیماندر، فیلسوف پیشا سقراطیه که در 6 قرن پیش از میلاد زندگی میکرده. اما در دوران مدرن مفهوم چند جهانی و جهانهای موازی در مناظره‌ای که بین لودویگ بولتزمان و زرملو، دو دانشمند مشهور قرن 19 رخ داده، مطرح شد. ولی علم فیزیک امروز درباره چند جهانی چی میگه؟ این آقا مکس تگمارک نام داره که یکی از فیزیکدان‌های محبوب منه و تو زمینه چند جهانی کارهای جدی متعددی داره. ایشون توی یکی از کتاب‌های مشهورش که به فارسی هم ترجمه شده میاد مفهوم چند جهانی رو به چند دسته تقسیم بندی میکنه. قبل از اینکه بریم سراغ انواع چند جهانی، یه نکته خیلی مهم رو میخوام اینجا براتون بگم. ما تو فیزیک چیزی به نام نظریه چند جهانی یا نظریه جهان‌های موازی نداریم، بلکه یه سری نظریه تو فیزیک و کیهانشناسی داریم که جزء پیامدها و پیشبینی‌هاشون وجود جهان‌های دیگه غیر از جهان خودمونه. پس اصطلاح نظریه چند جهانی و امثال اینها غلطه. خب حالا بریم ببینیم چند نوع چند جهانی میتونیم داشته باشیم. تگمارک در مدل معروفش چند جهانی رو به 4 سطح تقسیم بندی میکنه. چند جهانی سطح اول یا جهان‌های پشت افق کیهانی. ببین، طبق مدل استاندارد کیهانشناسی وسعت فضا بی‌نهایته. یعنی چی؟ یعنی اینکه اگه از کهکشان خودمون خارج بشیم، اونقدر بریم جلو که از افق قابل مشاهده هم رد بشیم، باز هم جهان ادامه داره و ممکنه در ورای جهان قابل مشاهده جهانهای دیگه‌ای با ابعاد نسبتاً مشابه جهان ما که شامل ستاره و کهکشان و سیاراتی هم هستش وجود داشته باشن. طبق محاسبات آماری، اگه فضا واقعاً بی‌نهایت باشه، باید در فاصله 10⁻10⁻29 متری از شما نسخه کاملا مشابه شما وجود داشته باشه، حتی با همون دی ان ای، همون خاطره ها و همون ویدیوهای یوتیوبی که تماشا کردیم. این نوع جهانهای موازی که همراه با جهان ما ممکنه وجود داشته باشن رو بهشون چند جهانی سطح 1 میگیم. این نوع چند جهانی جزء پیشبینی‌های نظریه تورم ابدیه. در این جهان‌ها قوانین فیزیک مشابه جهان ماست، ولی ممکنه شرایط اولیه به وجود اومدن هر کدومشون کمی متفاوت باشه و به خاطر همین نسخه مشابه شما زندگیش کمی با شما فرق داشته باشه. خب چند لحظه پیش اشاره به نظریه تورم ابدی کردم. بذارین یه خورده دربارش توضیح بدم.
طبق مدل استاندارد کیهانشناسی بلافاصله پس از آغاز تحول جهان یه انبساط بسیار شدید ابعاد جهان رو به شدت گسترش داده که به این اتفاق تورم کیهانی میگیم. در واقع اون کلمه بنگ که تو بیگ بنگ داریم همین انبساط خیلی سریعه. نظریه تورم ورژن‌های مختلفی داره که یکی از مشهورترین اونها تورم ابدی یا ایترنال اینفلیشن نام داره. نظریه تورم ابدی میگه که تورم کیهانی هرگز متوقف نمیشه، بلکه تو جهان‌های مختلف همچنان ادامه داره و جهان ما فقط یکی از نواحیه که تورم توش اتفاق افتاده. جهان‌های متعدد دیگه‌ای هستن که تورم توشون مدام داره رخ میده. این تورم باعث میشه فاصله بین این جهان‌ها هم مدام زیاد و زیادتر بشه و به همین دلیل این نوع جهان‌های موازی سطح یک نمیتونن با هم ارتباط علی داشته باشن و همیشه از هم دورن. ناظرهای توی این جهان‌های موازی سطح یک قوانین فیزیک یکسان رو تجربه میکنن، ولی شرایط اولیه پدید اومدن هر کدوم از این جهان‌ها کمی با هم متفاوته. منظورم از شرایط اولی افت و خیزهای کوانتومی تصادفی هست که تو هر جهان در زمان آغاز تورم وجود داشته. این افت و خیزهای چگالی کوانتومی باعث میشن مثلا شکل کهکشان‌ها یا تعدادشون تو هر جهانی فرق داشته باشه. گفتم که محاسبات نشون میده تو چند جهانی سطح یک باید در فاصله خیلی خیلی دوری از شما یک کپی از شما درست عین خودتون با خاطرات و ویژگی‌های یکسان وجود داشته باشه. ولی حالا یه سوال از شما میپرسم، اگه وسعت چند جهانی بی نهایته، پس احتمالاً بی نهایت کپی از شما هم تو فواصل دور از هم باید وجود داشته باشه. اون وقت کدومتون واقعی هستین؟ چطوری میشه فهمید که کدوم نسخه اصله و بقیه کپی اون هستن؟ جوابتون رو کامنت کنید. چند جهانی سطح دو جهانهایی با قوانین فیزیکی متفاوت. آندره لینده از بنیانگذاران نظریه تورمی معتقده که در چند جهانی سطح یک همه جهانها ذرات بنیادی قوانین فیزیکی و تعداد ابعاد فضا-زمانی یکسانی دارند. ولی در نظریه تورم ابدی آشوبناک گسترش فضا همینطور ادامه پیدا میکنه تا جایی که مجموعی از چند جهانی‌های سطح یک در کنار هم به صورت حباب‌هایی در فضا زمان پدیدار میشن. به تعداد بیشماری از این حباب‌ها وجود خواهد داشت که هر حباب مجموعه‌ای از چند جهانی سطح یکه و مجموعه این حباب‌های بی انتها چند جهانی سطح دو رو تشکیل میده. تو این نوع چند جهانی حالت اولیه میدان کوانتومی که باعث به وجود اومدن مجموعه جهانها شده به صورت آشوبناک رفتار میکرده و شدتش در نقاط مختلف با هم فرق داشته. نکته مهم درباره این سطح از چند جهانی اینه که در این چند جهانی های حبابی به دلیل شکست تقارنی که تو هر کدوم میتونه رخ بده، ویژگی های اونها هم با هم میتونه خیلی تفاوت داشته باشه. مثلا قوانین فیزیک تو هر کدوم از این حباب‌ها ممکنه با هم تفاوت داشته باشه. معنای شکست تقارن به زبان ساده اینه که تو برخی پدیده‌های فیزیکی به دلیل رسیدن به یه حالت بحرانی یا اتفاقات دیگه سیستم از یک وضعیت متقارن به یک وضعیت نامتقارن تبدیل میشه. مثال واضحش اینه که در آغاز جهان مقدار ماده و پادماده برابر بوده، ولی یه شکست تقارنی رخ داده که باعث شده مقدار ماده بیشتر و پادماده از بین بره و الان هم جهان ما از ماده تشکیل شده باشه. اینطوری تقارن بین ماده و پادماده به هم خورده. حالا تو این جهان‌های حبابی که گفتم یه شکست تقارن‌هایی تو میدان کوانتومی رخ داده و باعث شده که هر کدوم از این جهان‌ها ذرات بنیادی مخصوص خودشون رو داشته باشن، ثوابت بنیادی فیزیکشون با هم فرق داشته باشه و ابعاد فضایی مختلفی داشته باشن. مثلا توی یکی از این حباب‌ها ممکنه سرعت نور 2 برابر باشه یا اصلا نیروی گرانش وجود نداشته باشه. ممکنه توی یه سری از اینها ستاره و سیاره نتونه به وجود بیاد و بعدش هم حیاتی شکل نگیره یا اینکه حیات به شکل‌های عجیب و غریب دیگه پدید بیاد. نظریه ریسمان پیش بینی میکنه که تعداد جهان‌ها در چند جهانی سطح 2 حدود 10 به توان 500 جهانه. مغز آدم سوت میکشه. چند جهانی سطح سوم یا تفسیر جهان‌های چنگانه در مکانیک کوانتومی. قضیه گربه شرودینگر رو شنیدی؟ همونی که میگه گربه تو جعبه است و تا زمانی که در جعبه رو باز نکردی نمیدونی گربه مرده است یا زنده. میتونه همزمان هم مرده باشه و هم زنده. خب طبق تفسیر منیورد در مکانیک کوانتومی ممکنه واقعا این گربه توی جهانی زنده باشه و توی جهان دیگه مرده باشه.
بذارین یه خورده برم عقب‌تر. تو چند جهانی‌های سطح 1 و 2 که گفتم شما باید به فواصل کیهانی خیلی خیلی دوری برین تا برسیم به یه جهان دیگه و این تقریباً غیر قابل دسترسه. ولی یه تفسیری از فیزیک کوانتوم وجود داره که ادعا میکنه جهانهای موازی همین جایی هستن که الان ما هستیم ولی ما بهشون دسترسی نداریم. به بیان خیلی ساده میگه که هر بار که یه پدیده رو اندازه میگیریم احتمالات رخ داد واقعیت فیزیکی رو به چند شاخه تقسیم میکنه و هر احتمالی توی چند جهانی تحقق پیدا میکنه. مثلا یه نسخه از شما تا آخر این ویدیو رو نگاه میکنه، این نسخه دیگه از شما توی جهان دیگه از این ویدیو رد میشه و این نسخه دیگه از شما توی جهان دیگه همین الان ویدیو رو لایک میکنه. حالا بذارین یه خورده دقیق تر بگم. ناسلامتی اینجا کانال علم روزه. از همون اوایل پیدایش مکانیک کوانتومی یه سری از پایه‌گذاران اون مثل شرودینگر و اینشتین سر تفسیر احتمالاتی فیزیک کوانتوم مشکل داشتن. شاید درباره بحث‌های جدی بین اینشتین و نیلز بور سر تفسیر کوانتوم چیزای شنیده یا خونده باشین. تفسیر استاندارد فیزیک کوانتوم که بهش میگن تفسیر کوپنهاگی میگه که عدم قطعیت و احتمالاتی بودن در ذات پدیده‌های کوانتومیه. مثلا اینکه اسپین یه الکترون بالا باشه یا پایین مشخص نیست و هر کدوم با یه احتمالی ممکنه رخ بدن. ضمن اینکه تابع موج ذره که حالت ذره رو مشخص میکنه تا قبل از اینکه توسط ناظر مشاهده بشه همینطور تو فضا پخشه و به محض انجام مشاهده توسط ناظر به یه حالت مشخص تقلیل پیدا میکنه. این بحث یه مقدار پیچیده است و بذارید بعداً توی ویدیو دیگه درباره اینا بیشتر براتون بگم. ولی خلاصه این که ما تا الان حدود 18 تا تفسیر از مکانیک کوانتومی داریم که هر کدوم یه جوری نتایج مشاهدات فیزیکی رو تفسیر میکنن. از جمله این تفسیرها تفسیری هست به نام منی ورد اینترپریتیشن که توسط هیو ایورت سوم که دانشجوی جان ویلر بود تو سال 1957 مطرح شد. فهمیدن خود این تفسیر کار ساده‌ای نیست ولی تعبیر ساده‌ای که ازش میشه کرد اینه که درسته که تو کوانتوم ما با یه احتمال حالت ذره رو اندازه میگیریم ولی بقیه حالتهای محتمل هر کدوم توی جهانی ممکنه محقق بشن. یعنی مثلا هر بار که یه تاس رو میریزیم ممکنه تو جهان ما 6 بیاد ولی حالتهای دیگهش هر کدوم توی جهان دیگه ممکنه رخ بدن. نکته جالب اینه که این جهانها تو همین مکان ما هستن ولی ما نمیتونیم درکشون کنیم. از این تفسیر خیلی‌ها برداشته عجیب و غریبی داشتن. مثلا دیوید دویچ که به عنوان پدر محاسبات کوانتومی شناخته میشه مدعیه که علت این که کامپیوترهای کوانتومی توان محاسباتی خیلی بالاتری نسبت به کامپیوترهای کلاسیک دارن اینه که اونها همزمان محاسبات رو در تعداد بسیار زیاد جهان موازی انجام میدن و به همین دلیل سریعتر به جواب میرسن. یا اینکه بعضیا مثل میچیو کاکو ادعا میکنن که پدیده دژاوو یا آشناپنداری به دلیل تداخل جهان ما با جهان موازیه. البته این دیدگاه ها منتقدان جدی هم داره و مثلا دانشمندان علوم اعصاب و روانشناسان پدیده دژاوو رو با کارکردهای اعصاب و روان توضیح میدن و نیازی به جهان موازی نیست. اگرچه چند جهانی سطح 3 بجز ایجاد کپی های یکسان از همون جهان ها لایه های جدیدی به چند جهانی سطح 1 و 2 اضافه نمیکنه اما پیامدهای فلسفی اون بسیار عمیقه. چند جهانی سطح 4 یا چند جهانی ریاضیاتی. خب رسیدیم به چند جهانی سطح 4 یا چند جهانی ریاضیاتی که دیگه قول مرحله آخره. در تمام سطوح قبلی چند جهانی که گفتم جهانها میتونستن از نظر شرایط اولیه یا ثابتهای فیزیکی با هم فرق داشته باشن اما همشون یه چیز مشترک داشتن، این که قوانین فیزیک بنیادی حاکم بر اونها یکسانه. اما فیزیکدان مشهور مکس تگمارک در ایده جهان ریاضیاتی ادعا میکنه ممکنه جهانی وجود داشته باشه که از قوانین فیزیک کلاسیک پیروی کنه ولی در اون فیزیک کوانتوم معنا نداشته باشه، یا اینکه جهان دیگه وجود داشته باشه که در اون زمان به عنوان یه موجود گسسته به جای پیوسته وجود داشته باشه. یه چند جهانی سطح 4 به هر واقعیت جایگزین دیگه هم اجازه وجود داشتن میده، یعنی تعداد حالت‌هایی که میشه تصور کرد بی‌نهایته. چنین جهان‌هایی میتونن قوانین فیزیکی، معادلات ریاضی و حتی مفهوم متفاوتی از موجودیت فیزیکی داشته باشن. در واقع موجودیت فیزیکی ما خودش یه ساختار ریاضیه که نه فقط توسط ریاضیات توصیف میشه بلکه ریاضیات در واقعی ترین شکل خودشه. منظور ساختار ریاضی یه موجودیت انتزاعی و ریشه داره که خارج از فضا و زمان قرار داره.
این ساختار به یه زبان یا مفهوم نهایی اشاره میکنه که جهان رو مستقل از هر گونه معناشناسی شناخته شده، اختراع شده یا کشف شده توسط بشر توصیف میکنه. یه ساختار ریاضی محض دارای بافت، الگوها یا ویژگی‌های یه مفهوم ریاضیاتیه که به هیچ شیئی تو دنیای واقعی وابسته نیست. ویژگی مهم این ساختار ریاضیاتی اینه که شبیه یه جور زبان جهان شموله که فرقی نمی‌کنه یه انسان باشه یا هوش مصنوعی یا یه موجود فضایی. ساختار ریاضی مورد نیاز برای توصیف جهان برای همه اینها قابل درکه. ساختارهای ریاضی اختراع نمیشن، بلکه کشف میشن و ما برای توصیف اونها نمادگذاری‌هایی رو اختراع میکنیم. البته ایده تگمارک خیلی هم جدید نیست. چند هزار سال پیش افلاطون هم ایده عالم مسل رو مطرح کرد که عالم مسل به عالمی غیر مادی و مجرد گفته میشه که ایده ها و حقایق مطلق در آن وجود دارند. شبیه همین ساختارهای ریاضی که در ایده تگمارک یه حقیقت غایی مستقل از فضا و زمانند. عالم مسل افلاطون در مقابل عالم محسوسات و دنیای مادی مطرح میشه و در آن اشیا و پدیده های این جهان حقیقتی اصیلتر و کاملتر دارند. فرضیه جهان ریاضی که چند جهانی سطح 4 رو تشکیل میده در واقع یه ساختار ریاضی رو مطرح میکنه که همه سطوح چند جهانی در اون وجود دارن. خب حالا ممکنه شما بگید که این هم از چند جهانی مختلف گفتی، ولی اصلا چطوری بفهمیم که واقعا وجود دارن یا نه؟ ببینین، اولش گفتم که چند جهانی یه نظریه نیست که بشه رد یا اثباتش کرد. در واقع پیامد یه سری نظریه‌های درست دیگه. مثلا نظریه تورمی که توش چند جهانی سطح 1 و 2 میتونه وجود داشته باشه، با شواهد رصدی متعددی تا الان تایید شده. البته منتقدانی هم داره و جایگزین‌هایی براش مطرح شده، ولی فعلا مدلی که شواهد رصدی به خوبی اون رو تایید میکنن. پس نظریه اصلی که نظریه تورمی هست ظاهرا درست کار میکنه، ولی ما مستقیما شاهد و مدرکی برای وجود چند جهانی تا حالا کشف نکردیم. هر از گاهی تو جامعه علمی مشاهداتی مطرح میشه که ادعا میشه دلیلی مبنی بر وجود جهانی به غیر از جهان خودمونن. مثلا ماهواره WMAP و بعدش ماهواره پلانک در الگوی افت و خیزهای دمای تابش پس زمین کیهانی یا همون CMB ناحیه بزرگی رو دیدن که به طرز عجیبی سردتر از بقیه نقاط بود. یه عده مطرح کردن که ممکنه این ناحیه نشانه برخورد جهان ما با یه جهان موازی دیگه در میلیاردها سال پیش باشه. این بحث هنوز هم داغه و چیزی هنوز تایید نشده. یا مثلا بعضی فیزیکدانا میگن اینکه اگه مقدار انرژی تاریک به اندازه 1 تقسیم بر 10 به توان 120 متفاوت از مقدار فعلی می بود، هیچ کدوم از کهکشان‌ها، ستاره‌ها و سیارات حیات نمیتونست به وجود بیاد، ممکنه نتیجه یه انتخاب طبیعی در میان بی‌نهایت جهان باشه. منظور از این قضیه که بهش تنظیم فوق دقیق قوانین فیزیک میگن اینه که اونقدر مقدار انرژی تاریک دقیق تنظیم شده که به نظر میرسه باید بی نهایت جهان موازی وجود داشته باشه که تو هر کدوم مقدار انرژی تاریک متفاوت باشه و از شانس ما تو این جهان مقدارش اینی باشه که منجر به پیدایش کهکشان‌ها، حیات و غیره شده. یا اینکه همونطور که گفتم برخی فیزیکدان‌ها مثل دیوید دویچ کار کردن کامپیوترهای کوانتومی رو خودش دلیلی مبنی بر وجود جهان‌های موازی میدونن. ولی ایده چند جهانی صرفاً یه ایده علمی نیست، بلکه سوالات فلسفی عمیقی هم به دنبال داره. مثلا اینکه اگه بی نهایت کپی از من و تو وجود داره، تویی که الان اینجایی چه فرقی با بقیه کپیات داری؟ کدومتون واقعی هستین؟ آیا تصمیمات ما معنایی دارن؟ وقتی همه حالتها بالاخره توی جهانی اتفاق میفتن، پس معنای تصمیمات ما اصلاً چیه؟ آیا واقعیت یه چیز مطلقه؟ یا هر کسی در جهان خودش واقعیت خودشو داره؟ برخی فلاسفه مثل دیوید لوئیس از این ایده ها حمایت میکنن و میگن همه این واقعیت ها به یه شکلی ممکن و واقعی هستن. و این سوال که اگه چند جهانی واقعا وجود داشته باشه، نه تنها جهان ما خاص نیست، بلکه حتی من و تو هم خاص نیستیم، چون نسخه های بیشماری از ما وجود دارن و این شاید بزرگترین ضربه به خودشیفتگی بشر از زمان گالیله و کوپرنیک باشه. پس آیا ما واقعا توی چند جهانی زندگی میکنیم؟ ما هنوز جواب این سوال رو نمیدونیم، اما مدل‌های فیزیکی، شبیه‌سازی‌های کامپیوتری و حتی بعضی شواهد رصدی خیلی‌هاشون به این سمت اشاره دارن.
ممکنه ما هیچ وقت نتونیم وارد یه جهان موازی دیگه بشیم، ولی همین فکر که ما شاید فقط یکی از میلیون‌ها یا میلیاردها واقعیت موازی باشیم کافیه تا همه چیز رو از فیزیک گرفته تا فلسفه زیر و رو کنه. پس یادتون نره جهان پر از شگفتیه، کنجکاو بمونید. همگام با علم، مجله علم روز science today.ir